خوبه به خدا. الان چه بخوای بگیری خیلی، ولی اینا رو پیرن رو گرون گفت. خیلی پیرن مسخه لازم‌تر. امتحانی هفته ساعت 7:30 بذاریم، چون من ساعت 7:30 به بعد دیگه باید برم مثلا دیگه فیلم برداری ویدیو و اینا. بهتره که تا قبل این کاری دیگه هم کرده باشم. من ساعت 7:30 آلا بذاریم همون هفت دیگه بفرستم. 7 آپریل بعدتون فرستیده باشه. آره میره باشه. پس باید من یه جوری تا قبل از اون آماده کرده باشم سناریوم و محتوام. برنامه‌هایی که پیش روده منظورم برگوزون یا مثلا میگم مثلا فردا پس فردا وبینار داریم مثلا بعد باید از قبل وبینارمون قراره مثلا یه پوستری یه پوستری فیلمی بالاخره آماده بشه. من مبنا بر اون سناریو بچینم. منظورم اینه. بعد 1 میلیون نظر چیه اگه پادکست برای پست پادکست تلگرام هر کی خواست دایرکت برای که پست تلگرام پادکست رو برای بفرسته. حالا فکر نکنم مثلا 10 تا 15 تا بیشتر هم باشه. همونطوری یک برای
کنار عجله نمیش بره بعد Orada her yeri bir yoktan var mı böyle? Güzel. Böyle. اوکی پس من برای فردا بفهمید دیده شما یه اون بهتره. اون که تو اون که نشونده. این اخیر دپارتمان داره.
سهل علی به منم اونم با بارا نه پیزا اصلی نیست باید دیر بشه بگی میشید